آهنگایی که ساختم چند تا آهنگو یعنی برای پیانو ساختم. یکیش ریتم دو هابانرا. دفعه اول که اینجا کنسرت دادم بعد از انقلاب تو برنامه من بوده این قطعه. بعد تو واشنگتنم دوبار در کنسرت های من در واشنگتن و در ایتالیا هم اجرا کردم. اتفاق جالبی افتاد که من اینجا فستیوال بود دعوت شده بودم رفتم این کنسرت رو حبیل علیوف رو ببینم در تالار رودکی. من هیچ زیاد علاقه به سازهای ایرانی نداشتم. ایشون استاد کمانچه بوده. وقتی من کنسرت ایشون رو گوش کردم خیلی برای من هیجان انگیز بود. فکر کردم که پاگانینی را دارم میشنوم. تحقیق کردم که چرا اینجوره، چرا اینقدر فوق‌العاده میزنه، چرا یعنی سبکی داشت که مثلا مثل سبک یه ویولونیست بزرگ اروپایی مثلا. فهمیدم که اینا در آذربایجان مثل در مسکو اینا یک اکادمی میبینن، یعنی پایش این چیز بوده، اکادمیک بوده اینا. بعد ایشون هم که دیگه فوق‌العاده بود. من در اونجا الهام گرفتم، تصمیم گرفتم که یه چیزی قطعه بنویسم برای پیانو و برای این ساز و کمانچه و این در جاهای مختلف دنیا در سطح بین المللی اونجا که موسیقی های کلاسیک میزنن اونجا شنیده بشه. بعد موقع نوشتن اون بالا که می نشستم این کوههای من البرز جلوی چشمم من واقعا الهام میگرفتم. اینو بزرگترش کردم. تار و قانون و فلوت که بوده دیگه، فلوتم بله. شروع کردم یه آهنگسازی برای سازهای ایرانی و سازهای غربی و یک کوینتت تشکیل دادم، یعنی 5 نفری. اولین قطعه که نوشتم به اسم گلستان. اینجا خصوصی اجرا کردیم و جاهای دیگه رفتیم، فستیوال در سوئیس، در آلمان. قطعه دوم 1996 بود اینطورا. اون موقع هیچ کس تقریبا به سبک اکادمیک نمی نوشت. یعنی من این قطعه را به سبک اکادمیک کلاسیک نوشتم، مثل که برای ویولون نوشته میشه یا اینا، کنترپوان، هارمونی، یعنی اونیسون نبوده مثل موسیقی ایرانی همشون اونیسون یک خط می نوازن. 100 نفرم باشه یک خط می نوازن. اما اینجا هر کدوم رول خودشو داره. اینجور پلیفونیک اینجوریه.
کاری آسون نبود، خیلی روش کار کردم و بعد برای اجراش هم خیلی باید که مثلا 1-2 سال طول میکشه که اینو بیشتر آشنایی داشته باشن و این نوازندگان، اقلا 1 سال اینا. قطعه دوم جاده ابریشم، یه چند تا قطعه نوشته بودم مثل رقص ترکمن که مجموعه 5 تا قسمته. قسمت اول چین الهام گرفته بودم، یعنی تقلید نکردم اما خب یعنی ایمیته نکردم، همش الهام گرفتم از موسیقی چین و بعد رقص ترکمن، آذربایجان، یه آهنگ آذربایجانی بود که من روی اون کار کردم. بعد ایران سعی کردم یه ریتم حماسی بدم به بعضی جاها، یه جایی وسط یه مثل به عنوان کداز، سازای ایرانی، فقط سازای ایرانی، چون این مخلوط بین سازای غربی و ایرانی هستش، فقط سازای ایرانی، یه قطعه ایرانی میزنم، ماهور میزنم، بعد دوباره تکرار میشه با هم دیگه، با ریتم حماسی شروعش. بعد به اصطلاح راه که مارکوپولو رفته بود از چین تا ایتالیا، قسمت آخر ایتالیاست با یک تم ویوالدی به اسم گلوریا. دو سال پیش با این گروه من تشکیل دادم. سحر قانون میزنه، هومن مهدویان تار میزنه، کاوه معتمدیان کمانچه میزنه، رومانو پوچی فلوت میزنه. با این جوانا من کار کردم و بعد رفتیم ایتالیا، کنسرت دادیم 2 بار در میلان. 2 سال پیش دعوت داشتیم به یک فستیوال در سوئیس و من اینو داشتم آماده میکردم اینجا. از طریق یک دوستم آشنا شدم با یک استاد کوبه‌ای که از سوئیس قرار بود بیاد. این دوست من خانم شهرشانی به من، به استاد دانشگاه، به من گفتن که من یه مهمون دارم از سوئیس با موتور دارم میان. گفتم چه کار است؟ گفت که موزیسین عاشق دف تدریس میکنه و پروفسور در کنسرواتوار لوزان سوئیس، اینقدر بیاد اینجا. من خیلی کنجکاو شدم، دعوتشون کردم فردا شب بیان خونه من. بعد نشستیم صحبت کردیم و من ازش پرسیدم که شما چرا با موتور آمدید؟ گفت که من دارم میرم راه جاده ابریشم، ایران، ازبکستان، تاجیکستان، تمام این ممالک میخوام با موتورسیکلت برم، با موتور برم که بهتر ببینم
من خیلی هیجان زده شدم چون گفتم که ما الان یه ماه دیگه دعوت شدیم به سوئیس برای اجرای جاده ابریشم و ساز کوبه‌ای هم داریم در گروه خودمون. شما میخواید شرکت کنید با ما بزنید؟ گفت بله. قول داد که قبل از کنسرت، چند روز قبل از کنسرت ما به سوئیس برسه، خودش برسونه و با ما تمرین بکنه. خلاصه ما نمیدونستیم میاد یا نمیاد. خلاصه ما رفتیم اونجا، ایشون هم آمدن. اتفاقا خونش هم یه 20 دقیقه راه تا اونجا که ما کنسرت داشتیم و خیلی تصادفی عجیبی بود که در تهران اتفاق افتاد. بعد من بهش گفتم که من این قطعه چین که میزنم ساز گنگ میخواستم، یه آرزو من بود که ساز گنگ شنیده بشه. گفت من دارم، سازای کوبه‌ای ایرانی هم داشته. این آورد اونجا، تمرین کردیم. تنبک هم داشته که من لازم داشتیم برای قطعه ایران. اومد کنسرت دادیم، اصلا همه دیوانه شده بودن، اونقدر خوششون آمد. غیر از این من بعضی قطعات معروف رو که میتونستم که خوب میشد برای این سازا بنویسم، مثل کورال باخ، هایدن، برامس، رقص مجار، اینا را تنظیم کرده بودم برای گروهمون. اینا را اجرا کردیم، مردم تعجب کرده بودن، خیلی خوششون آمده بود و این سازای ایرانی را اصلا نشنیده بودن و همش ماتشون برده بود که چطور میشه این موسیقی ها را با این سازا به این خوبی زد. ساز ایرانی مثل ساز به سبک غربی و آسون نیست. ببینید اجراش، بعد صدا، جمله بندی، بعد از لحاظ پلیفونی بودنش، بله. این کتاب که در بلژیک چاپ شده به 6 زبان، آرتیست بزرگ ایتالیایی به اسم زبراجا اینو دکلمه کرده، این شعرهای ایتالیایی، و منم پیانو زدم. خیلی جایزه برده. اینو خیلی جاها در ژاپن، در واشنگتن، در ایتالیا این ارائه شده. این Il canto del flauto era solo un sogno, felicità mistica è diventata disputa. Montagne in ascolto al suono di velluto nell'aria pura. یه کاری هم جالب کردم. اون دوران اینجا جنگ بود، بعد من دعوت شدم از
یه هنرپیشه تئاتر خیلی معروف و کارگردان تئاتر اپرا ایتالیایی به اسم زبراجا. ایشون دنبال یک پروژه بودن، سوناتا کرویتزر، رمان معروف تولستوی که بتهوون وقتی این رمان خونده بود الهام گرفته بود و یک قطعه نوشت به اسم سوناتا کرویتزر برای پیانو و ویولون که خیلی معروفه و ایشون این پروژه را داشت که در تئاتر اینو دکلمه بکنه، تمام رمانو دکلمه بکنه و ما هم این سوناتو مال بتهوون رو بزنیم، اجرا کنیم. خلاصه کار سختی بود. من تردید داشتم که قبول بکنم یا نه. همه به من گفتن قبول بکن چون این یک آدم بزرگیه، خیلی هنر رو میشناسه و اینا. شروع کردیم، اصلا یه سوکسه اونقدر بزرگ شد که ما 200 بار اینو اجرا کردیم، از شمال ایتالیا تا جنوب ایتالیا. لنینگراد، اون موقع اسمش لنینگراد بود. بعد پاریس، در پاریس خیلی دوران جالبی بود. مردم از این ور اون ور شهر مختلف می آمدن که ما رو دوباره ببینن و مثلا از آمریکا همین وکلای مجلس آمریکایی که شنیده بودن منو دیده بودن در چین، اینا هم آمدن یه روز روم آمدن اینو ببینن. بعد این آرتیست دیگه تعجب کرده بود که چه خبره. من مثلا میگفت که اگر تو نبودی بایستی تو رو اختراع میکردن. بعد در پاریس آشنا کردم با کنت تولستوی که پسرعموی اون نویسنده بزرگ بوده، مدیر بنیاد تولستوی بود. اونم آمد دیدن در پاریس. اینا تلویزیون سوئیس هم ضبط کرد. بعد تلویزیون ایتالیا هم رای 3 نشون داد. شما تو آهنگسازی غیر از اینا که اسپردین آهنگ جدید دیگری نساختین؟ بله، برای آواز و پیانو ساختم از 2 شعر خودم. پیانو این یکیش ونیزه، یکیش هم ایلجیلیو. آواز و پیانو؟ آواز پیانو 2 قطعه ساختم. بعد از جنگ که من اومدم اینجا برای ارکستر کار کردم، برای ارکستر نوشتم، یک کورم بود. فستیوال لوگانوی سوئیس شرکت کردم، دعوت شدم به عنوان ژوری و نوازنده. من اونجا کنسرت دادم و بلافاصله بعد از جنگ چند تا از بچه‌های ایرانی را تونستم. اون موقع هنوز خیلی آسون نبود، اصلا آسون نبود اونجا رفتن. خواستم این جوانای ایرانی یه تماسی داشته باشن یه با فرهنگ‌های دنیا و جوانای دیگه را ببینن و اینا. چند تاشون رو دعوت کردم اونجا در سوئیس. آمدن کلاسای من آمدن. 2 تا از برای رهبر ارکستر هم دعوت کردم چون مدیر اونجا رهبر ارکستر بود، تدریس میکرد. برای مسابقه جهانی پیانو؟ بله، در آلمان، در شهر روتاخ ایگر در نزدیک مونیخ دعوت شدم چند بار. با عنوان استاد که کلاس داشتم، با عنوان ژوری و کنسرت هم دادم. شاگرد آمدن از ایتالیا، از ژاپن، اینور اونور شاگرد و عضو ژوری بودم. بعد در اسپانیا، بارسلون، اونجا هم دعوت شدم. بعد و کرامونتانا کلاسای ماستر کلاس داشتن. چند تا از بچه‌های از ایران هم بردن اونجا، خیلی هم پیشرفت کردن و اینا.